عاشقم عاشق ترم کن ای خدا، ای خدا من آتشم خاکسترم کن ای خدا. وای از این شوریدگی این عشق بی پروای من، وای از این دل دادگی این عشق و این سودای من. اولاق جون مگه دیر اینه، عاشقم قضیه همینه. اولاق جون مگه غیر اینه، عاشقم قضیه همینه. قربون شکلت بشم من اولاغ بندری، هر کجا میخوام میری من رو چقدر خوب میبری. من به تو گفتم تمام درد خود را مو به مو، از تو میخواهم جوابم را اولاغ جون زود بگو. گفت اولاغم صبر بکن اینقدر زاری مکن، میرسی روزی به او هرچه میخواهی بگو. خدا من عاشقم عاشق ترم کن ای خدا، ای خدا من آتشم خاکسترم کن ای خدا. وای از این شوریدگی این عشق بی پروای من، وای از این دل دادگی این عشق و این سودای من. اولاق جون مگه غیر اینه، عاشقم قضیه همینه. اولاق جون مگه غیر اینه، عاشقم قضیه همینه. خواهر نامه اومده. چی شده؟ از جمشیده، برام بدم رحمت برام بخونه. خداحافظ. درس خوبی بود. درس امروزمون خیلی سخت بود. خدا حافظ. قرار مادم قهوه‌خانه. خیلی خوب میام. ببین حسن جان باید جشن آبرومندی باشه. هر کلی زدی به سر خودت زدی. برو ببینم چیکار می‌کنی. خیالت راحت باشه. هر کس که میبینی سرگرم کاره، در فکر فردای این روزگاره. تنها دل من زار و بیقراره، جز فکر فیروزه فکری نداره. هر گونه هزار تا دونه، هر کس دلش میخواد با من بخونه، دنبال فیروزم خونه به خونه. دشت و صحرا، ای کوه و دشت و صحرا، با من بشین هم آوا، بگین دلم میسوزه بی دل برم فیروزه، بگین دلم میسوزه بی دل برم فیروزه. حرفونه ببینیم چه حال روزگاریه. داداش جان، های داداش، پستچین کاغذ آورده، خط جمشید پسر اربابه. بده ببینم. نه آقلا تو خط اون از کجا میشناسی؟ از خطش که نه، از بوش. بلند نمیخونی؟
داداش چرا؟ نوشته همگی میان چند روز تعطیل اینجا بمونن. ارباب و خانم و جمشید خان و فیروزه خانم یه مهمونم همراه دارن. جمشید خان نوشته فردا مال ببرم لب جاده. فردا میام. آره گلی جان آره. ببینم دلت میخواد از حالا تا فردا زور 1 دقیقه بگذره؟ اما قد عمر یه آدم طول میکشه. میفهمم اما عوضش امسال دیگه جداییتون با آخر میرسه. اون واقعا تو رو دوست داره. هیچ وقت یادم نمیره که میگفت 9 ماهی که من ناچارم واسه درس و تحصیل تو تهران باشم دلم اینجا تو ده پیش شما هست. ولی از این میترسم که پیش از تموم شدن تحصیل من خواهرت گلی شوهر بکنه. چی تو رو میگیره؟ وامونده ایویستا مونده. احتیاط کن. بیا ماشاءالله. نوشته حالا که تو ده اصلاحات ارضی شده و خودتون ارباب خودتون شدین، اگه ما بیایم ده بازم مردمون ده به ما احترام میذارن یا نه؟ بنده خدا نمیدونه. ما به خاطر پول احترام کسی رو نداریم، بلکه آقای خودمون رو میرسونیم. خیلی حرفه والله. راست گفتن چوب خدا صدا نداره. خدایا شکرت. من امروز خیلی خوشحالم. این بلبل. چیه امروز چه خبره؟ آخه اون میاد. کی؟ اگه بهت بگم که عاشق دختر ارباب فیروزه خانم شده بریشم نمیخندی؟ چرا رحمت جان میخندم. آخه میدونی خیلی خنده داره. چطور جمشید خان میتونه خاطر تو رو بخواد اما من نمیتونم بخوام؟ داداش اون میدونه که تو دوستش داری؟ اگه فیروزه خانم منو نمیخواست و با اون چشاش حالیم نمیکرد که دوستم داره، شاید هیچ وقت به این فکر نمیافتادم. باقیش با من تا فردا ها؟ سلام علیکم. سلام آقا رحمت، حالت چطوره؟ دستبوسم آقا. حال شما چطوره؟ گلی خواهرت چطوره؟ حالش خوبه؟ ببینم رحمت مال حاضره؟ بله حاضرم. بریم اینجا. بفرمایید. کجا؟ بچه‌ها بیار. سلام علیکم. سلام. بفرما. سلام علیکم. سلام رحمت، حالت خوبه؟ چطوری؟ سلامت باشین. کوهستان بری نایس. حالت چطوره رحمت؟ ممنونم خانم جان. دعاگو هستم. خیلی خوش آمدین فیروزه خانم. مسیو رحمت کمتر بده زحمت. اینجا وری نایس. چیه؟ نمیدونم من که از دست این کلافه شدم. بچه‌ها عجله کنید دیر وقته. نباید بریم عجله کنید. خب رحمت کاروبار چطوره؟ الحمدلله. بعد خوب گوشاتو واخو ببین چی میگم. تا حالا ازت خواهشی نکردم. هر چی باشه من اربابتم. دلم میخواد امروز من از چنگی افریقا نجات بدی. تو جاده باریکه کرسی جفتک بداز کلایش بگم. چی داری بهش میگی؟ سفارش کردم زمینه دادن. حسودی چیه دیگه تو را باچت کنم. برو ببینم چیکار میکنی. بیا سخن. بفرما. بدو. بفرما. بگیر. حرکت کنی. بگیرم. برو کنار. من نمیتونم وایسم. تو برو یه علاقه دیگه پیدا کن. برو جون. من این اسب واسه خاطر شما از رفیقم قرض گرفتم. متشکرم. اجازه بدین کمکتون کنم سوار شین. بفرمایید. صبر کن منشقی. صبر کن. بگی وایسا. مرگ من وایسا. ببین ما یک عمر در یک قبیله با هم بزرگ شدیم. وایسا دیگه. نگو دیگه. بفرمایید. بریم بالا. اوه ماشاءالله. اوه. مرسی. آخه what are you doing؟ منشقی وایسا. نه جفتک نپرن اربا خاک مادر نپرن. منشقی بابا آروم بگی مشتقی. بگی کلاتو. بده من کذیب میکرو. برو گم شو. چه خیلی؟ ارث باباشو میخواد. ناراحت نشو رحمت. موشیقان منظوری نداشتن. آخه ایشون تازه از فرنگ برگشتن. هنوز درست فارسی بلد نیستن. میخواستن از کمکت تشکر بکنن. یس. از میکروب یعنی تشکر. بایسته. این پالان تو چرا مبله نیست آخه؟ منشقی. تان شوخیت گرفته. بایسته دیگه. این چرا اینجوری میکنه؟ حتما از الاغ میترسه. از الاغ میترسه؟ ای جوون رو بکن. از الاغ میترسه. خیلی بامزه. مسیو رحمت من الاغ موبیل لازم ندارم. من اسب موبیل لازم هست. بفرمایین این اسب موبیلم مال شما. نه من اینو برای شما آوردم. فقط مختص شماست نه کسی دیگه.
حیف که اون فوشای بدبد رو به زبان خارجوی بلد نیستم. بیا معطل نکن، سوار اولاغت کنم بری. خودت برو. بیا سوار اولاغ موبیل بشو. بیا مشتری. دیگه بابا. موسیو منشقی. موسیو اولاغ مواظب من باش، من زمین نخورم. بیا هم خیلی بعد وقتی که مشیخی میخواد سوارت بشن. برو برو. منشقی یواش. منشقی بیا کیه بابا. سوار شو. یواش من بار هندونم آخه، بد من رولشو. رولو بدید. برو. یالله. فیروزه خانم شما که از اسب نمیترسید. امروز هوای خوبیه، بهتره راه بیفتیم به جمشید خان برسیم. برسیم. بهتره بریم. بله. رحمت. بدو بی زحمت. صاحب مرده. عزیزم نیافتی ها. خانم محکم بشینیم. سخن بگه. مادر شما چقدر میچرسی. بیا. موسیو سنج، من احساس بی‌وزنی میکنم. موسیو سخن. بله قربون. خیلی خنده داره. چیه خانم؟ چیه؟ نترسین خانم. بیا حیمون یالا. خاک برسا جاش همینجا بود. چی گفتی؟ صحبت خودمون بود. برو برس میگم یالا. رحمت یه قول قرار جداگانه یه من و تو با هم بسته بودیم، ان فراموش نکردی. راجع به گلی میگم. استغفرالله. ما داتی جماعت سرمون بره قولمون نمیره. یکی از اون گلی کنیز شماست، اگه نفس کشیدن یادش بره نوم شما از یادش نمیافته. چیه؟ جیمی جان، جیمی جت من افتاد. چیه؟ جیمی جان، لغت انگلیسی پرسی چی میشه؟ بی محل. حالا وقت لغت یاد گرفتنه. برو ببینم تو وقتی رو بردی. دیکشنری نیوردی. برو حیلون. رحمت تازه چه خبر؟ والا تو ده فردا جشنه. من جشن دهو خیلی دوست دارم. حالا از جناب آقای بخشدار تقاضا میکنم کارنامه شاگرد ممتاز دوره اول آموزشگاه رو شخصا اعطا فرمایند. شاگرد اول کلاس در واقع شاگرد ممتازیه که احتمال داره در سراسر کشور بهترین معدل امتحانی رو آورده باشه. آقای رحمت اخبرست با معدل 19.5. دوستان، خواهران و برادران عزیز، امروز ما جشن گرفتیم و شادیم، اما شادی ما مثل چراغیه که تو وجودمون روشن کرده باشن، هیچ وقت خاموش نمیشه و به آخر نمیرسه. از شما میخوام که با من همصدا بشین و از صمیم قلب بگین خداوند باعث و بانی اینجور اقدامای نودوستونه رو که ما رو از جهالت و تاریکی نجات داده عمر طولانی عطا بفرماد. دیگه عرضی ندارم. شاگرد دوم آقای مهدی مشتفرعلی. رحمت خودمونه ها. برای این موفقیت بزرگ جشن رو تا عصر ادامه میدیم. به اندازه خودشون جشن خوبی گرفتن.
که قربونت برم تو مال این دیگه ای بابا تو کجا همینجا بود اونهاش ای دلیل مرده خجالت بشه اینجا دستبردار نیست یه بتمام نیست بشو بدی برای کارت دارم بس قشنگ میرقصد نه یه ما دیگه این موزیک نو گود این زرزر این نادانی هم موسیقی خیلی قدیمیه نو گود من موزیک زد شما تماشا کرد بده من خب ور من گیتار هوایی آیوان براتون آواز بخونم ولی I don't know چی بخونم آی مردم الان بهتون I say چی دلم میخواد فهمیدم اوکی جانم شما آواز بلد نشد خودم میخونم very good I like خیلی تویست با خوشگلا برم تو پیست Oh yes I am very خوشحالم that هیچ غمی ندارم با خوشحالی به هر جا من دیگه رفتم Goodbye آیوان براتون آواز بخونم ولی I don't know چی بخونم آی مردم الان بهتون I say چی دلم میخواد فهمیدم اوکی تشکر thank you تشکر میکنم تشکر بیا حساب کمک سر جان باید بخونم سعد رحمت و اون شیری که خورده بخون بابا جا معلوم میشه تنها شنونده این شاهکار موسیقی خودتون هستین این مردمی که میبینین قرمز با غزل حافظ صدی که خارجی ها به ترجمهش مینازن زندگی کردن این ادا اطوارا به خورد این مردم نمیشه خیال میکنی رحمت تو بلال دو مایی برو رحمت نباید بخونه من سر جا رحمت بلبل دو مایی بخو بابا دهن جا خوب تماشا کن که آقا رو تویست رقصیده است خونده آواز تویستی و تو پیست رقصیده است بهر ما ایرونیا آواز ایرونی خوشم است جان حتما
آقا رقص ما آواز ما نشنیده است. امان رقص ما حال دیگر میارد و سوز دیگر نیست ممکن هر که او بابا کرم را دیده است هرچه باشد باشد عزیز و محترم سن سبا عشق وطن بگزیده حبیب من خیلی قشنگ خون. ببین چی میگه تو با من باشه خیلی به نفعت ها. بذاریم برو، به تو رو خدا بذاریم برو. چی رو بذارم بری؟ باید قول بدی که کی میبیش من ها. چشم قول میدم بذاریم برو جون بچه‌ات. آخه اردک فراری از چی میترسی؟ پس اغلب بگو که دوستم داری. بگو جون. دوست دارم بذار برو. اونی که میدونم دوستم داری. خب بگو ببینم کی میبیش من. نیا کن فردا شب تو طویله ساعت 2 نصف شب. خیلی جور تو میاد. حالا دیگه بذاریم برو. جور تو میاد. جون شما میاد. الهی قربونت برم. الهی دوره ده. پس یه ماچ از اون لبای قرمه‌ای توسته که بده گوشه لقمه. اینجا نه. همینجا خوبه. یکی میبینه. الهی دوره ده. الهی فدات بشم. خدا مرحوم بده کسی نمیاد دیگه. خاطری هم الهی که پیشبرگت بشم. الهی که فدات بشم. الهی که غیر قربت بشم. این چی بود؟ داداش جان نگاه کن. فیروزه داره میاد اینجا. باید مردونه بری جلو و بهش بگی که دوستش داری. گلی جون دادن واسه من آسون تر از اینه. تو نمیدونی وقتی اونو میبینم چجوری زبونم بند میاد. دیوونه نشو، شهامت داشته باش. سلام خانم جان. سلام. اومدم موفقیت تو به تبریک بگم. ممنونم خانم. خب داداش جان برم ناهار رو حاضر کنم. ببخشید فیروزه خانم. راستی رحمت میخواستم از حرکت دیروز هوشی ازت معذرت بخوام. آخه ناسلامتی اون نامزد منه.
نمزد شما؟ البته بهتره بدونی به عقیده خودش و پدرم. چرا؟ آخه چرا؟ واسه اینکه رقاصی و حماقتشو تو فرنگ تکمیل کرده. از مرگ باباشم چند میلیون ارث بهش رسیده. حیف. چرا حیف؟ حیف شما که به جای ده تو شهر به دنیا اومدین. شما اصلا به دخترای شهری نمیمونین. رحمت فکرشو نکن. من صفا و صداقت قلب یک کوپای نشینی مثل تو رو با تمام پولای دنیا عوض نمی کنم. من میخواستم خدمتتون عرض کنم که یعنی میدونم چی میخوای بگی. خودتو ناراحت نکن. من همه چیزو میدونم. امسال بهترین تابستونای زندگیمو میگذرونم. همه که تحصیلاتم تموم شده میخوام بعد از برگشتن گلی جون جریان خودم و تو رو با مامان و بابام میون بذارم. تو خوب فکراتو کردی؟ جمشید خان شما خودتون بهتر میدونی که من چی فکر میکنم یا چقدر خاطر شما برام عزیزه. اما هر جور که فکر میکنم میبینم عروسی ما سرانجام خوشی نمیتونه داشته باشه. بالاخره هر کاریش که کنیم باز شما اربابین و ما رعیت. گلی اینقدر این حرفا رو تکرار نکن. من زندگیمو با تو قسمت میکنم واسه اینکه اگه دیگرون اینجور فکر کنن بزنم تو دهنشون. من به رحمتم قول دادم که خودم کمکش کنم تا بتونه با خواهرم عروسی کنه. جمشید خان به خدا ما که نیت بدی نداشتم. با ما قهر نکن. هر جور که شما بخوای. از روزی که با رحمت صحبت کردی به انتظار شما تو خونه نشستم. من با تو قهر نمی کنم. ما هیچ وقت از هم جدا نمیشیم. دلم میخواد عوض همه این حرفا همیشه اینو بهم بگی. ما همیشه اینو میگم. من فداییتم. دورت میگردم. نمیخوای رو بول میگردم. بلم کن. فیروزه هوای خوبی ها. سلام عرض کنم قربان. سلام آقا رحمت. حالت خوبه؟ به این زودی کجا تشریف میبرین قربان؟ داریم میریم یه خورده هواخوری. سلامتی. راستی رحمت یادم رفت بهت بگم فردا میخوام برم. فردا بگو همه جمع شن میخوام براشون صحبت. چشم آقا جون. تا عرض ببینم فیروزه رو ندیدی؟ مثل که رفت سمتای همه رودخونه و پایین. از این بریم جون. بفرمایید. فیروز جان یعنی چی؟ خب چی میگی؟ بلم کن. یه ماچ بر من. چقدر پر روی تو. ماچ قربونت برم. من فداییت من عاشق پدرم بیاد خوب نیستی. پدرت برم به این دختری به این خوشگلی در یعنی چی چقدر سمه تصدق دارم. تا یه ماچ ندی دلت نمیکنم. بلم کن الان میفتم تو آب. تصدق دارم. کمک. تنم وای مردم. تناب برای چی بخواه؟ فیروزه فوت کرد تو دریا. چی؟ برو کنار ببینم. برو ببینم. خدا عزیزم. خدا کنه اختیار کار. خدا. میسیو تناب هست. تناب میسیو تناب بده. تناب بخواه چی؟ فیروزه افتاد فوت کرد الان. فیروزه عشق من دارنینگ من. فیروزه افتاد تو آب. کمکم کنی. بیاره دست رو بیاره همه جا بیارش برای فیروزه جا بیا فیروزه بیارش برای فیروزه جا الهی که قربونت دارم خیالتون راحت باشه تناب آوردن تناب برید کنار آمدن دیگه آمدن فیروزه جان چشمت رو باکن ببینم باکن فیروزه جان تناب بگی بی بالا فیروزه جان تناب بگی شو دیگه صفحه شو برو دیگه یالا رحمت جون کمک کنیم برسونش به دکتر یالا بغلش بلندش ببرید والا برو عجله کنید My darling
مای لاف فیفی، دیدی شما را چگونه من از دریای مطلعاتم نجات دادم؟ بازم که پیدات شد بلند شو گورتو گم کنه. I love you. من باید از رحمت تشکر کنم که جونشو به خطر انداخت. از من دارلینگ. ای گفتم خفه شو. چه اختیار داریم فیروزه خانم، وظیفه‌ام بود. ها فیروزه جان حالت خوبه؟ بله پدر. پس بگیر بخواب. بچه ها شما هم برید بخوابید دیگه. چه؟ منم میرم یه گشتی میذارم بعد میخوابم. به سلامت. شب بخیر بابا. گود نایت. خب فیروزه خانم الحمدلله که حالتون خوبه. اجازه بدین ما مرخص بشیم شما استراحت بکنین. خداحافظ، شبتون بخیر. خداحافظ رحمت. رفع شر کن بی زحمت. خب خدا رو شو گوش بده فلفلی برادر جون. حالا اون کاری که بهت گفتم برو شروع کن ببینم. ماشاءالله. خدا حالا دیگه تو هم بلند شو برو بخواب. میخوام بخوابم. نه نمیشه اینجا نمیشه. گفتم باید بری، من میخوام بخوابم. I love you. عجب سیریکی ها. من میمونم. مثل کنه به آدم میچسبه. جانم جان عجب جاییه، الان میاد قربونش برم. حالا یارم میاد دلدارم میاد، عطرم واسش بزنم کمچین عشقش گل کنه بعدش نمیاد. چه خوشبوه اینم بالشتش دیگه. کار تمومه. حالا ببینم چجور جایی شده. به عجب جایی نرمیه. تو اینجایی حیوان؟ خیلی بد شده. گوش کن حیوان، امشب یه پیش آمدی برای من کرده غیر منتظر است. خیلی ازت معذرت میخوام که امشب مزاحم سرکار شدم. خب یعنی فورس ماژوره، اما من میبینم چشماتو درویش کن، مبادا به کسی بگی. یادت داره حالا یارم اومد دلدارم اومد. I love you فیروزه، دنیا دو روزه بقیهش روز به روزه. What is this? چه نرم و چه گرمه. What is this? ای اشتها، that is اشتها. بیای coming. ای everybody coming. اشتها. One اشتها is to my bed. یعنی یه اشتها. چی شده مادر جون؟ بریم پایین ببینیم چی شده. اشتها to my bed. بریم بخوابیم بابا سر به سرش. الهی قربون اون قلبت برم. بیا اینجا ببینم رو تو چرا از من پنهون کردی. قربون اون قد و بالات برم. حالا اون ماشه رو بدی ببینم. آخه خجالت میکشم. واسه چی خجالت بکشی فرشته من؟ اگه بدونی ماشه تو طویله چه لذتی داره. الهی من فدات شم، فدای قد و بالات شم، به قربون چشات شم. ببینین آقا جون، شما مردا بی‌وفایین. خرتون که از پل گذشت دیگه اصلا آدمو نمیشناسی. من یه چیزایی ازت میخوام که اول باید اونا رو بهم بدی. چی میخوای واسط بخرم؟ اینشالله اون درد و بلات بخوره توی کاسه بشقاب بسرم. الهی که من قربونت برم. بابا جون گرمم شد. برادر الان سردت میکنم. خب آقا جون گفتی که گرمته ها؟ نه حالا دیگه خیلی سردمه. حالا چه برق تیغش تخم چشم تو بابا غوری میکنم. تو خیال کردی مثل سابق هر کار دلت بخواد میتونی بکنی ها؟ دیگه این کثافت کاریا ریشه‌کن شدن. من و خواهرم و رفقام این نقشه رو کشیدیم که تو رو به دام بندازیم و بهت بفهمونیم که دیگه دنبال این کارا نری. خجالت داره پیر مرد.
خدا جونم. حالا پدرتو در میارم. ببین چی میگم، خیال نداری که منو پخ کنی ها؟ مگه ما قصابم؟ خدا سزای شما ظالما رو بده. چی شده ها؟ مادمازل قتل جنایت در طویله. داداش قربونتم سرش بگی خود بگو غلط کردم. ها؟ بیا چیکار میخوام بکنم؟ اینی بگی به کسی حرف نزنی. هزار تو کیفه. بیار این 10 تومن. ما این حرفا نیستم. پس تو لابد همه پولای منو میخوای بگیری؟ برای اینکه تعمیر بشی ازت میگیرم و میدمش به 3 تا مستحق. و دردمون نمیخوره. نفهمیدم 300 تومن پول بی زبونی میخوای بگیری بدی به 3 تا مستحق؟ میدی آبروتو ببرم. نه آبرومو نبر، میدم بیا. باشو بشیم خواهم. باشو دیگه توبه کرد واسه 70 پشتش بسه. خاک بر فرق من. قاتلین بودن. قاتلین؟ بریم جنازه رو گیریم. یکی نیست بگه مردی که نصف شبی تو طویله چی کار میکنی؟ حالا جوابی افریتر چی بدم؟ نفهمیدم آقا، نصف شبی تو طویله چی کار میکنی؟ با چه دست گلی به آب دادی؟ راست میگه. What are you doing؟ آخه تو اومدی اینجا چی کار کنی ها؟ اسب صدام زد اومدم ببینم چی کار دروغ میگه مادمازل میسیو ارباب اومده اینجا عشق بازی بکنه. من دیگه خفه شو. یا ملکی بود. در میاد. اسلحه بالا ما تقسیم ببره صدا زد. بزن تو هدش. اسب دل درد گرفته بود. ببینم تو هدش. لازم پشتم اونجا خانم داره گاز میگیره بچه دیگه مردا داری برنده میشی جانم دست بالا برنده شدی دیگه وای مردم وای خدا جون. کجا درد میکنه بابا جون؟ همه جان بابا. خیلی خوب الان خوب. وای آتیش گرفتم وای مردم. الان خوب میشه بابا، اینقدر ناراحت نباش. چی؟ من که کارش نکردم. الهی که زن خدا روز زمین برده، الهی که گوشتای تنه داب بشه به سنه قلیو بشه، الهی که مار دست من نمیفهمم چون این کار کرد. الهی که شاخص، الهی که دستت بره زیر ساتون، الهی که زن سلامتی بدوه تو بدوه، نون بدوه تو بدوه، بخ بدوه تو بدوه، بدوی بودی بیا ناز دست من، بودی بیا فقط خدا میدونه تو آقا باز کی از رو میری. هر وقت که تو زیر گرد بری. خیلی خوب. نمیخوا برو. من که کاریت نکردم بابا. برو لای دست نه. موسیو یه ماساژ کاری خفه شو تو هم دیگه. خدا همینطور نشستی نگاه میکنی که این افریت منو بچزونه؟ هاشا بکرم. خدا 2 تا گوسفند نصب میکنم که که کباب کنیم بخوریم. 2 تا گوسفند نصب میکنم که برو گم شو دیگه. 2 تا گوسفند نصب میکنم ببرم تو یکی از زیارتگاه قربونی کنم واسه اینکه دعای شب و نصف شب منو مستجاب، واسه اینکه جون این افریته رو جون آقا مادمازل اومد. این زن عزیز و نازنین منو از همه بلیات ارضی و سماوی محفوظ نگهداری. اگه خیال کردی با این حق بازی میتونی منو گول بزنی مردم در قهرمان مگه بفرست چند تا دهاتی ها بیان اساسیه رو ببندن، فردا صبح زود را میافتیم میریم شهر. ایوا برگردیم شهر؟ مگه قرار نبود همه تعطیلاتمون رو اینجا بمونیم؟ با این افتضاحی که آقا جونتون بالا آوردن والا خیلی رو میخواد که بازم اینجا بمونیم و میون مردم آفتابی بشیم. مامان به خدا به جون خودتون دارین اشتباه میکنی. قضیه همون جوریه که پدر تعریف کرد. اینا همش یه نقشه بود. حرفمونیه که گفتم. حالا حتما تصمیم داری فردا صبح بیافتیم. مامان نمیتونی جمشید چند روز دیگه بمونیم بعد. نه خیر همگی باید با هم بریم. بابا جون بابا من میرم جمشید اینا رو خبر کنم، شاید اون یه جوری بتونه مامانو راضی کنه که از خر شیطون بیاد پایین. قربونت دلم برو گم شو انتر، مثل میمون میمونه خفه شده. آقای میمون ببر تو انتر. معلوم میشه ما یه اسم دیگه هم داشتیم و خودمون نمیدونستیم، خر شیطون، چون خانوم جز من سوار هیچ کس نمیشه. جا هستی؟ خوب گوشاتون رو وا کنید ببینید چی میگم. من از هیچ کدومتون راضی نیستم، هیچ راضی نیستم. محصول امسالتون مسخره بود، مسخره. اون صیفی کاریتون که واقعا گندش بالا آوردید، هندونه هاتون اندازه پرتقال، خربوزه هاتون قد خیار،
خیاراتون اندازه تخم مرغ که هیچ حرفش ندارید. اون تخم مرغ بود یا تخم خروس؟ به تو چه مربوطه که این ایرادا رو میگیری؟ نفهمیدم چی گفتی؟ حالا دیگه زبون درازی میکنی؟ الان بهت حالی میکنم سزای کسی که جواب من بده. نمیتونی به شش بزنی. گذشت شد دوره که امر نهی کردی. این یه خورده احترامی هم که بهشت میذاریم به خاطر رحمت. خانمینا تو ماشین منتظر شما. رحمت جون بگو الان میام. چشم آقا چشم. نه خیر دیگه هنوز من پیش اینا رنگ داره. ناراحت نشو. نمیشه. سلام کوبی جون من. بیا دیگه فرمایشی نداری؟ چرا؟ چطور ندارم؟ الان که پیش مرکت بشم کوبی جون باید خدا نکنه خدا منو مرد بده کوبی جون خدا دستمو بیل کنی بایستا گوش بده خانوم چیه تا تو هستی خانوم هیچ کاره هست یه دونه ماش از اون لبای قلبه‌ای تو هم بده کوبی جون بودو سلام پدر. سلام پسرم. کاری داشتی؟ میخواستم راجع به موضوعی با شما صحبت کنم. بگو پسرم انشالله که خیره. میدونی پدر من درسم تموم شده و حالا به سنی رسیدم که بله میفهمم چی میخوای بگی. تا بگی فهم میگم فریدون کنار. حقم داری پسرم. منم فکرامو کردم و دختر ملک التجار رو برات کاندید کردم. نه پدر من دختر ملک التجار رو نمیخوام. آره پسرم اتفاقا من و پدرت چند روز پیش درباره تو تصمیم گرفتیم و قول قرارمون هم گذاشتیم. بله خیلی متشکرم مادر. همچنین از شما. این که وظیفته. اما من دختر دیگه ای رو دوست دارم. دختر دیگه؟ ببینم جمشید جون حتما دختری که دوستش داری از دختر ملک التجار پولدارتره. قربونه پسر فهمیدم برم. نه پدر موضوع پول نیست. پس موضوع چیه؟ پدر موضوع پول و ثروت نیست. من میخوام با دختر دلخواهم. خیلی خوب جونت بالا بیاد. بگو ببینم این دختری که دوستش داری کیه؟ دختر کیه؟ پدر من میخوام با گلی خواهر رحمت عروسی کنم. گلی؟ چشمت روشن پسرت بخواد با گلی عروسی کنه واقعا که عجیبه. هرچی من به فکر خوشبختی اینا خودشون لقب به بخت خودشون میزنن. چی داری میگی؟ هیچ فکر آبروی چندین ساله پدرتو کردی؟ سالها زحمت کشته و کسب آبرو کرده حالا تو میخوای از پسر احمق این حرفا رو نزن. همش تقصیر تو قلدبک کشتی برا خاک بر سرم شد. برو گم شو. نه مادر من گلی رو دوست دارم. من با پول دختری عروسی نمیکنم بلکه نجابت و شعور یک دختره که مردو به طرف خودش جلب میکنه. دختری که با من وصلت میکنه فردا باید مادر بچه‌های من باشه. من دختری نمیخوام که به عوض تربیت بچه‌هاش به پارتیای رقص بره و پای میز قمار وقتشو تلف کنه. پدر اگه شما با این مسئله مخالفت کنین من خودم این کارو انجام میدم. برو هر غلطی دلت بخواد بکن. هیچ کس هم اجازه نمیدم که در این کار دخالت کنه. چی جمشید چرا اینقدر ناراحتی؟ من دیگه حاضر نیستم یک دقیقه توی خونه بمونم. خیلی خوب پسرم حالا که اینقدر اصرار داری ما حرفی نداریم. من گلی رو دعوت میکنم که چند روزی بیاد منزل ما و تو در اثر معاشرت زیاده با اون میفهمی که اون دختر ایدئال تو نیست. شما گوش کن مادر من نمیذارم همچی فکری رو عملی کنی. شما میخوای یه دختر معصوم دهاتی رو که هنوز سرد و گرم روزگار نچشیده بیاری شهر رو بدبختش کنی. نه من هیچ وقت نمیذارم همچی کاری بکنی. جمشید این وظیفه ای توئه که چطوری جلو اونا رو بگیری و اگه زیاد در این موضوع پافشاری کردن من به رحمت خبر میدم. اون وقت عاقبت کار با خودشونه. خداحافظ. جمشید نرو. نه پسرم تو به خدا نرو. من تحمل دوریه چرا ندارم. نرو مادرت تنها نذار. خیلی خوب مادر خیلی خوب بس دیگه. خودتون نمیدونی من چقدر گلی رو دوست دارم. خودتون ناراحت نکنید. من تنها تو پسرم. حالا شیطان خودم یه نامه به رحمت بنویسم بیا دیگه کارو تموم. اوه پدر خیلی متشکرم. خیلی ممنونم پدر. این شد 4 تا اینم شد 5 تا. حالا تو جر نزدی بیا سورامون رو در کنی. خب بس دیگه اینقدر خوشمزگی نکن. ای شیطون این یکی 4 تاشم طلبم. بفرمایید. بیا بفرمایید. ببخشید رحمت از ده اومد. رحمت؟ بله بگو بیا تو. بفرمایید. سلام علیکم آقا جان. سلام علیکم. سلام.
سلام آقا رحمت. نگهدارتون باشه. حال شما خوبه؟ حالا چطوره رحمت؟ خیلی خوش اومدی. باشه. نوکر شما. خیلی خوشحالم. بگی بشین جونم. خواهش میکنم. بشین جانم. تعارف نکن. حال گلی خواهرت چطوره؟ الحمدلله. خب آقا رحمت حالت خوبه؟ الحمدلله دعاگوی شما این. ده چه خبر بود؟ والله خبری نی جز سلامتی شما. خب آقا رحمت اینه که زحمت دادیم و ازت خواستیم بشه واسه اینه که یه جریانی رو با تو صحبت کنیم. یعنی راستش جمشید ما تصمیم گرفته خدمتی به خانواده شما بکنه. خدای عالم سایه جمشید خان از سر ما کم نکنه. خدمت چیه مادر؟ من و گلی هم دیگه رو دوست داریم و میخوایم با هم زندگی کنیم. بله. خیال داره با خالد عروسی کنه. ما تو رو خواستیم اینجا که موافقت تو بگیریم و انشالله با امید خدا تو همین چند روزه عروسی رو راه بندازیم دیگه. گلی کنیز شماست. پس اینجور که معلومه تو مخالف نیستی. این چه فرمایشی خانم جان؟ همه خانواده ما اختیارشون دست شماست. خیلی ازت ممنونم رحمت. پس معطل چی هستی؟ بلند شو برو ده گلی رو بیار شهر و عروسی رو راه بنداز. بلند شو. خوشو جونم. خیلی خوب. خدا شما با اجازه. منم تو دم در باهاش. خوشو جونم. خوش اومدی. الحمدلله کارا رو برا شد. حالا بیا سورامونو در کنیم. بهتره تا تنور داغه نونو بچسبی. حالیم نشد. چرا متوجه نیستی؟ میگم تا وقت است بهتره قضیه خودتو فیروزه رو با پدرم روشن بکنی. بریم وانسا بیا خجالت نکش. بفرما. شما چطور اینقدر پچ پچ میکنی؟ هیچی. سلام. پدر چیه؟ رحمت بخواد یه موضوعی رو با شما روشن بکنه ولی روش نمیشه. ببینم آقا رحمت قضیه چیه که رود نمیشه؟ شاید میخوای راجع به مهریه و شیربه ها صحبت کنی. صاحب اختیارین آقا جان. این چیزا تو دیما رسم نی. مهر دختره که میگن تو قلب دوماده و ایشالله تا زندن همونجا بمونه و روز به روزم خدای عالم زیادترش بکنه. شیر مادرم که والا تو دیما میگن شیری که مادر به بچهش میده رزقیه که خدا همراه بچه میکنه و براش میفرسته. آفرین بسیار خوب. عقیده جالبیه. جمشید یادت باشه من این تو دفتر خاطراتم یاد داشتم. چشم بده. خب آقا رحمت چی میخواستی بگی؟ بگو. والا میخواستم عرض کنم حالا که گلی رو به کنیزی قبول فرمودین چاکرتونم به غلامی قبول بفرمین. من هیچ از یه حرفا سر در نیاوردم. عزیزم من نفهمیدم منظور رحمت چیه. تو چیزی از این مطلب دستگیرت شد؟ فکر میکنم آقا رحمت یه چیزی میخواست بگه اما روش نشد. تفلک میخواست بگه اجازه بدین اونم بعد از این بیاد تو این خونه خدمت کنه. البته آقا رحمت اینجا منزل خودشه میتونی بیاد خدمت کنه. نه پدر منظورش این نبود که بیاد اینجا خدمتگزار شما باشه. پس چی؟ اون میخواست شما موافقت کنید که با فیروزه عروسی کنید. چی؟ با فیروزه؟ پسر یه گوسفند چرون. حالا کارت به جای رسه از دختر من خواستگاری میکنی. بذاره بکشمه؟ پدر خفه شی. تو اگر اون رسوایی رو تو ده بالا نیورده بودی حالا اینم جرأت نمیکرد از دخترت خواستگاری کنه. من؟ آره من زهر مار توی زلیل مرده توی حضرت برو گم شد جلو چشمم. چیه چه خبره بابا؟ برو گم شد بیا حیا. نه پدر شما اشتباه میکنی. شما نباید نسبت به رحمت اینطور قضاوت کنی. رحمت غیر از همه جووناست. من هیچ عیب و نقصی در اون نمیبینم و اونو به شوهری خودم قبول میکنم. شما باید فراموش کنین که من با هوشی خان شما عروسی کنم. صحیح. چشم و دلم روشن. پس معلوم میشه شما سه چهارتایی دست به یکی کردید من از بین ببرید. خدایا میبینی پسر و دختر بزرگ کردم که روزی عصای دستم باشن حالا بر علیه من قیام میکنه. خاک بر سرم خاک بر سرم خاک بر سرم. پدر ما هیچ کدوم نمیخوایم شما رو ناراحت کنیم بلکه موضوع 4 تا قلبه که هم دیگر رو دوست دارن. چرا نمیخوای قبول کنی پدر؟ بسیار خوب آقا رحمت من موافقم حرفی ندارم. تو برو گلی رو بیار تا ترتیب کارا رو بدم. برو جونم برو. دوشیزه مکرمه معظمه خانم گلی خانم آیا به بنده وکالت میدهید که شما را به عقد دائم آقای جمشید خان فرزند ارباب میرزاده بیاورند؟ بفرمایید شناسنامه ها. چای خواهش می‌کنم بفرمایید. خیلی متشکرم. من انقدر خوشحالم که باور کنید وری بد اما اونجا وری خوب. باور بفرمایید. یه جلو چای رو ببر اونور. چشم کبرا میبر بذار اینجا. بفرمایید. خواهش می‌کنم شما بفرمایید. دوشیزه مکرمه معظمه خانم گلی خانم آیا به بنده وکالت میدهید
که شما را به عقد دائم آقای اجازه بدید آقا اینا چه میارید جلوی من فقط باید بیسکی بخورم این هم بیسکی بنده من فقط باید بیسکی بخورم این هم بیسکی بنده آقا یه صفحه بخونید مزهشم یک صفحه تویست صفحه میذارم سخن گرام حساب به تمر برونگی بشین سخن گرام کو دخترم دفعه سومه بگو بله بگو دیگه بگو بله قربونی عروسم برم الهی چه خوشگله چه مقبوله جمشید داماد بیا مبارک جمشیده بگید بیاد ممنونم مرسی خیلی ممنون بیا جمشید بیا مبارکت باشه متشکرم مرسی قربونی عروسم برم قربونی پسر نازم برم رحمت بگید بیا بلند شد دیگه چرا نشستی اینجا بلند شد برم مرد قاضی محله ای تو برسی بشه بزنم نکننده شد لاله برده بکنم بیا رحمت بلند شد دختر جون من بلند شد خواهش میکنم بری گود برم بیا رحمت جان مبارک ها باشه مبارک بشه جانم بیا با من خوب بیا مبارک بشه برو عروس خانم ماچش کن شاد آدم ماچش کن جانم بیا خانم آقایون خواهش میکنم بفرمایید دو اتاق عروس و داماد رو تنها بذارید بفرمایید اکسکیوز می بفرمایید ببخشید کوبی جون اینو بده من یه رقص کارش با ببینم یلا این رقص نو بود رقص فرنگی ببین داره چی میدرسه سلام عرض میکنم آقا. سلام آقا رحمت. سلام رحمت، حالت چطوره؟ بشین جانم. خوبی؟ زیر سایه محبت شما خوبی مرباب، خدا رو شکر. غلام علی باغبون گفت شما بنده رو احضار فرمایید. آره اینی که تو رو خواستم واسه این بود که موضوع تو و فیروزه رو هر چی زودتر روشن کنم. ببین پسر جان، من قول دادم که با ازدواج شما دو نفر موافقت کنم، درسته؟ بله قربان. خب من و خانم باشی فکرامونو کردیم، دیدیم اگه قرار باشه که فیروزه شوهر کنه جوونی دل پاکتر است و محال براش پیدا بشه. یک دنیا ممنون ارباب، خدا شما رو از بزرگی و آقایی کم نکنم. خواستم بدونم این افتخار کی نصیب من میشه؟ آها آقا رحمت، ببین دو تا 4 تا میشه. فرض کنیم همین از ساعه روز عقد و خطبه عقدم خونده شد و تو و فیروزم زن و شوهر شدی. حالا بگو ببینم دست زنتو میگیره کجا میبری؟
ارباب جان همینو میخواستی از بنده بپرسی؟ معلومه دیگه، ماشین میگیرم و میبرمش ده تو خونه جده آبادیم. اشتباه تو همین رحمت که هنوز نمیتونی بفهمی دختری که یه عمر در یه همچین محیطی زندگی کرده نمیتونه بیاد تو ده زندگی کنه. پس میفرمایین فیروزه خانه با کجا ببرم؟ فکر نمی کنم پرسیدن داشته باشه. این خیلی ساده است. یه خونه کوچیک 100,000 تومانی میخری و دختر منو میبری اون تو. همون کاری که جمشید برای خواهرتون کرد. بله راست میگه. اما من همچی چیزی از جمشید خان نخواسته بودم. حتی اگه جمشید خانم دلش میخواست میتونست بیاد ده تو خونه ناقابل ما زندگی بکنه. کارت به جایی رسیده که فیروزه رو با خواهرت یکی میدونی؟ مقصر منم که گذاشتم پسرم با خواهرتو عروسی بکنه از اون طویله بیارتش بیرون. اگه با وصلت تو و فیروزه موافقت کردیم به خاطر دخترمون بود، اما این دلیل نمیشه که تو دختر منو تو طویله بشونی. حرف ما یک کلمه، تا یه خونه نخری و آسایش دخترمون فراهم نکنی اونو به تو نمیدی. شد تمام و سلام و شد تمام. خواهر من به داشتن شوهری مثل جمشید خان افتخار میکنه. شما باید به داشتن عروسی مثل گلی افتخار کنین، چون که گلی هنوز پاش تو مجلس عیش و عشرت و رقص نرسیده. اما این که گفتین خواهر منو از تو طویله بیرون کشیدین، بذارین خدمتتون عرض کنم اگه من و گلی و هزارون نفرم سال ما تو طویله زندگی نکنیم و شب روز زحمت نکشیم، پولی فراهم نمیشه که شما این خونه ها رو بسازین و توش بشینین. خب با این حسابا من مرخصم. صبر کن، نگاه کن رحمت. با تمام این حرفا من مثل فرزندم جمشید به تو علاقه‌مندم. من جوون تحصیل کرده و ثروتمندی مثل هوشی رو رد کردم و قول فیروزه رو به تو دادم. تو هم یه خورده انصاف داشته باش. تو به جوون مردی معروفی. من که منظوری جز خوشبختی تو و فیروزه ندارم. آخه تو نباید یه خونه 100,000 تومان یا 40-50,000 تومان اساسیه برای فیروزه تهیه کنی؟ ها؟ چرا نباید؟ البته که باید تهیه کنم. کارم که نشد نداره. باریکالله. از ما حرکت از خدا برکت. آفرین آقا رحمت. حالا دیدی حرف ناحساب نمیذارم، حالا متقاعد شدی؟ میرم کار میکنم، عرق میریزم، پول جمع میکنم، خونه و زندگی واسه خودمون درست میکنم. فقط باید اطمینان داشته باشم که فیروزه خانم و منظور عرضم اینه که میفهمم چی بخوای بگی. من به شرافت خانوادگیم قسم میخورم که از حالا تا 1 سال دیگه هر وقت تونستی حداقل زندگی رو که گفتم برای خودت و زنت فراهم کنی، منم دست فیروزه رو بذارم تو دست تو، بگم برید به امان خدا. منم به قول شما اطمینان میکنم. دست حق به همراه آقا رحمت. خداحافظ خانم جان. به سلامت. موفق باشی رحمت جان. خب اگه برگشتی، آخه این دنیا گاهی خلخل بازیای عجیبی در میاره. چی میگی زن؟ اون اگه یه فرش خرسک 3 در 4 بخواد بخره باید تا 60 سالگی روز 16 ساعت کار داره. پس هر چی زودتر عروسی فیروزه و هوشی رو راه بندازیم. اصلا فکرش هم نکن، بیا سورون در قربون زن خودم برم ایشالله. جونم. شکوه ها دارم من از این روزگار، با تو ای عالم ناپایدار، بی سبب خون در دل ما میکنی، خود تماشا کن چه با ما میکنی. روزگار ای روزگار، دست بیمهری بدار، ما دو یار عاشقیم، غمگسار و عاشقیم.
غمگسار و عاشقی شکوه ها دارم من از این روزگار با تو ام ای عالم ناپایدار بی سبب خون در دل ما می کنی خود تماشا کن چه با ما می کنی روزگار ای روزگار دست بیمهری بدار ما دو یار عاشقی غمگسار و عاشقی خب رحمت، پدرم برای چی تو رو خواسته بود؟ هیچی، قرار شد واسه اینکه بتونم با تو عروسی کنم یه خونه بخرم. خونه؟ با کی همچی قراری گذاشتی؟ با پدرتون. تو چرا زیر بار رفتی؟ مهم نی، خدا نگهدار اینا رو، بازم پناه میبرم به خدا. چی میگی؟ مگه تو دیوونه شدی رحمت؟ اگه تو تا آخر عمرت هم کار کنی نمیتونی یه کامیون آجر رو 2 بار آهک بخری. عجب آدمای بیرحمی هستن، تو نباید قبول میکردی. رحمت، اونا تو رو پی نخود سیاه فرستادن. میفهمی؟ فیروزه جان، اینجورام نی که تو فکر میکنی. تو دیگه خود زمین و چند تا گاو و گوسفند دارم، اونا رو میفروشم و یه مایه‌ای دست میکنم و میام شهر. بالاخره خدای ما فقرام بزرگه. من ناامیدت نمیکنم رحمت، امیدوارم موفق باشی، اما یه چیزو بدون، تا آخر عمر چشم من به در این خونه است که تو برگردی. این حرف من همیشه یادت باشه. به خدا سپردم. بخور جورا تعارف نکن دیگه. نوش جونه. هیچ میدونی چی کار کردی پدر؟ چیه؟ چی شده؟ تو خیلی بیرحمی پدر. این جوون ساده دل وادار کردی بره ده گاو و گوسفند و باغ و زمینشو بفروشه بیاد برای شما خونه تهیه کنه. آخه مخارج خانواده اون از اینا تهیه میشه. یه همچی آدمی غلط میکنه پاش از گلیم خودش دراز من به اون نگفتم هیچ کاری بکنه. اگه شما فکر میکنین که با دست به سر کردن رحمت راهی برای زندگی من و هوشی پیدا میشه، اشتباه میکنه. من تا آخر عمر منتظر رحمت میمونم. آفرین. خب پس عقدم کردین، مبارکا باشه. خب انشالله عروسی کیه؟ لابد وقتی میان عروس رو ببرن تو ده هم یه جشن میگیره. صحیح صحیح. خب مستقی جان، راجع به گاو و گوسفند و آب زمین ما فکری کرده یا نه؟ راستش آقا رحمت، هر جور که حساب کردیم دیدیم 9000 تومن بیشتر از پیشم نمیره. اگه هستی که بریم پیش کت خدا و سندشو بنویسیم، اگرم نیستی والا من راضی به ضرر شما نیستم. مستقی انصاف و مروت هم خوب چیزیه. یه باقی که 4 سال پیش زمین خالیش 10,000 تومن قیمت داشت، رت میشه 9,000 تومن قیمت بذاری، اونم با 5 تا گاو و 20 تا گوسفند و 4 سنگ آب و یه رسمون زمین. خدا نکردتون مسلمانی. ببین آقا رحمت جون، قیمت چیزی که آدم میخره با چیزی که میفروشه زمین تا آسمون فرق میکنه. مستقی من روی این زمین جون کندم، دورش حصار کشیدم، کتبنده کردم، قلمه زدم، باغش کردم. خلاصه این قیمتی بود که من به نظرم رسید گفتم بیشتر از اینم از پیشم نمیره. حالا تو به چند نفر دیگم نشون بده، شاید بیشتر خریدن. ای بابا مستقی، خودت هم میدونی تو این ده کسی پول نقد نداره. واسه همینم از وقتی یکی مجبور میشه چیزی بفروشه 2 دستی تو سر مالش میزنی.
حالا یه چند روز وقت داریم فکرامونو بکنیم ببینیم چی میشه. فعلا خدا نگهدار. مرمت زیاد. خدا حفظت کنه. واسه عروسی دعوت کنین یادتون نره. همومی ای همومی. آمیستقی یه چایی ما رو مهمون نمی‌کنی؟ یه چایی؟ چه حرفای گنده گنده میزنی؟ مگه دیروز یه چای زهریمار نکردی؟ چه غلط ها؟ چایی یه قرون پولشی؟ خان داداش گوسفنده رو واسه چی میخواستی بفروشی؟ باید پول درست کنم تو شهر یه خونه بخرم. حالا که نه، باید اول برم شهر ببینم چی میشه. اگه نتونستم کار خوبی گیر بیارم ناچارم اینا رو بفروشم، پولشو مایه دست کنم و یک کسبی را بندازم. اون وقت تکلیف فلفلی چی میشه؟ اون با چی زندگی کنه؟ خدا بزرگه. گلی جون، من همیشه به اتکای پروردگار کارا رو شروع میکنم و تا حالا هیچ وقت در نموندم. فکرشو نکنین. خداحافظ. داداش جان. لایبون میرسم. سعی میکنم زود به زود بهتون سر بزنم، اما اگه خدا دیر کردن دلنگران نباشین. خداحافظ. دست حق به هم را. خدا نگهدار. سلام علیکم. سلام. شگردی کارگری نمیخواین؟ فعلا که لازم نداریم. ببخشید. خداحافظ. خداحافظ دادم. سلام علیکم. شگردی کارگری چیزی نمیخواین؟ نه داشت لازم نداریم. ما 3-4 تاشو داریم. اما به نظرم خاربار فروشی سر چاره شاگرد بخواد. برو اونجا شاید دستوار دنس شد. خداحافظ. قربونتون. سلام علیکم. پسر جان چرا اینجا نشستی؟ مگه بیکاری؟ بله آقا جان بیکارم. چند روز دنبال کار میگردم ولی کارگیرم نمیاد. جای کاری باری سراغ نداری برای ما؟ ببینم چه کاری بلدی؟ هر کاری باشه حاضرم. شگردی، فعله‌ای، خمیرگیری. منو تازه از ده اومدیم. بیا این کارت بگیر فردا صبح به این آدرس برو. اونجا بهت کار میدم. منم شب دوباره سفارش میکنم. خدا عمرتون بده. به سلامت جونم. شما هم به سلامت. کجا داری میری؟ مگه طویله؟ میخوام صاحب این کاغذ ببینم. خودشون گفتن. خواهی نه از اول بگو سافیری تو رو از چند در دوم. خدا عمرت بده. مسخره است. واقعا که مسخره است. یه مشت آدمای بی ارزه و بی بخار دور بر من جمع شدن. تو کافه میخورن و میخوابن. فراموش نکنین که کار کافه بهانه است. کار اصلیتون همینی که میگم. یالا تمرین. آو عشق من، آرزوی من، رایه شبای نشو بلند شو بینم. بلند شو. باز رو کلمات تکیه بکنین. میفهمین؟ باز طوری بگین که به دل دختره بشینه. خفه شدم از دست شما آدمای بی استعداد. آه عشق من، کبوتر من، آرزوی من، رایه شبای تنهایی من. اینطوری که بگین دختری یه دل نه 100 رضایت میده. فهمیدین؟ یالا تمرین. بله. او عشق من، کبوتر من، رویای شبایت میده. فهمیدین؟ یالا تمرین. بله. او عشق من، کبوتر من، رویای شبهای تنهای من. برید خلوت کنیم. زود باشیم. بیا جلو بینم. اسم چی بود؟ رحمت. از قصد سفارش تو کرده. چی کاره بلدی؟ والا هر کاری بهم بگیم بلدم. فقط میخواستم هر چیز زودتر مشغول بشم که به پولش خیلی احتیاجمندم. جوان ساده ایه. چطور بفرستیمش خونه کار کنه؟ نه با بذاریمش همینجا پیش خودمون بمونه. اینجا بیشتر به درد میخوره. بعدم نمیگی؟ بیدم رحمت، دلت میخواد همینجا پیش خودم کار کنی؟ باعث افتخار بنده است قربان که زیر سایه‌تون باشم. کارم هر چقدر باشه حرفی ندارم. فقط اگه جسارت نباشه حقوق بنده رو بفرمایین. مایی چند لطف میکنین؟ اگه بچه خوب باشی مایی 300 تومن بهت میدم. از این 300 تومن مایی چندش برام میمونه؟
شام و نهارت که همینجا میخوری، فقط یه خرج حموم و سلمونی داری. روی هم رفته مایی 150 تومانی صافی میمونه زمین. تازه جای دیگه اینم پول بهت نمیدم. خدا از بزرگی کمتون نکنه، ولی میخوام بدونم اگه از این 300 تومن مایی 150 تومنش خرج کنم، مایی 150 تومنش پس انداز کنم، چند وقتی طول میکشه 100,000 تومن پول جمع بکنم؟ میدونین حقیقتش اینه که من میخوام واسه نوزادم خونه بخرم، میخوام با هم عروسی بکنیم. اگه همه 300 تومن حقوقتو دست نزنی و پس انداز کنی 600 ماه طول میکشه، یعنی در حدودات 50 سال تا پولت 100,000 تومن بشه. تازه این خونه‌ای که امروز قیمتش 100,000 تومنه اون موقع 300,000 تومن هم نمیدنه. خب دیگه حالا وقتی این حرفا نیست بهتره به کارمون برس. بله درست میفرمایید. رحمت سپردن به دستت، میبریش همون سلمونی، یه دست لباس حسابی هم براش میخری، بعدم میبریش کافه زیر دست غلام کار کنه. خوبه؟ خوبه. ببره. خداحافظ. غلام کار کنه. خوبه؟ خوبه. ببره. خداحافظ. یه بلیت بخرین آقا، ایشالله برنده میشیم. آقا شما نمیخوان؟ آقا بلیت نمیخوان؟ دستم خوبه ها. باره گامشو پسر، مگه نگفتم دیگه پاتو اینجا نگفتم. گریه نکن، گریه نکن. بیا بابا این پول بگی، این پولو بگی. من گریه نیستم. بلش کن. آقا بیرحمیان چیه؟ ناچه بابا این چکا رو به زدم که یاد نره تو اینجا واسه من کار میکنی نه واسه مردم. قربون شما برم. اون بلیت فروش بدبخت چه گونه ما این همه جون میکنیم مشتری جلب میکنیم، تو میای نظم سالن رو به هم میزنی که چی؟ با آدمای منم گلاویز میشی و میز صندلی ها رو میشکنی. خاک بر سرای بیورزه. برین گم شین.
همتون. رحمت، تو هم از امشب به جای سالون میری تو آشپزخونه کار میکنی، شاید آدم بشی. پریشانم پریشانم پریشان عالمی دارم ولی از فرط تنهایی به روی خواهد نمیارم. من و ظرف و چراغ و کار و یار آشپزخانه به مطبخ افتاده ای خداوندا سر و کارم. بابا میگم تو کجا؟ چشم آقا الان صداش بکن. کجایی ای تمنای دل من ای حبیب من که من از بی نصیبی همچنان مرغ گرفتارم. امانم پریشانم پریشانم پریشان عالمی دارم ولی از فرط تنهایی به روی خود نمیارم. برید گم شید، مشتری ها منتظرن. یالا برید گم شید. بریم. رحمت، تو چطور تا حالا به فکر نیافتادی از صدات استفاده کنی؟ اختیار دارین آقا، آخه صدای ما چه قابلی داره؟ دیوونه، من به قول میدم سر یک ما تمام ایرونو با صدات فتح کنی. آقا جان من دست نندازین، من با این صدام واسه گاو گوسفندا تو صحرا چا مینداختم. مگه 100,000 تومن پول نمیخوای خونه بخری؟ چرا؟ پس گوش کن ببین چی میگم. مرد حسابی روز اول حساب کردیم اگه بخوای 100,000 تومن پول جمع کنی باز 50 سال جون بکنی. درسته یا نه؟ بله درسته.
باز یه قراردادی با من ببندی که پیش من هیچ جا نری، همینجا بمونی یه شبا تو کاواره من آواز بخونی. سر 4 ماه قول میدم یه خونه 100,000 تومانی بخرم و تحویل دادم. هرچی دستور میدین. بیا اینجا بینم. بله رئیس. بیا جلو. اینو ببر چند روزی با ارکستر تمرین کنه. یلا یلا. خدا سایه شما را از سر ما کم نکنه. وایسادی گوش کردی که آواز خونم، وایسادی گوش کردی که آواز خونم، ببین برات حالا چجور میخونم. بشین تو هم مثل همه حال بکن، بشین تو هم مثل همه حال بکن، خودت رو یک امشب خوشحال بکن. منم آواز خون شدم، کبک غزل خون شدم، منم دیگه میتونم مخلص آقایونم. بلند شو حالی بکن، جرعه رو خالی بکن، میرا رو میزا بچین مجلس و رنگین، میرا رو میزا بچین مجلس و رنگین بکن. جان دلم برگ گلم اخم تو زود وا بکن، مجلس عیش عزیزم با ما مدارا بکن. معاشران گره از زلف یار باز کنید، شبی خوشم بدین قصهش دراز کنید. محبوب من تا دل ما خرمه دشمن درد و غمه، با بطری بالا برو یک دو سه لیوان کمه. جوجه کبابو برم، تنگ شرابو برم، صحبت هوشو نکن مست و خرابو برم. اخم تو زودوا بکن، مجلس عیش عزیزم با ما مدارا بکن، مجلس عیش عزیزم با ما مدارا بکن.
تو چرا کارسونا رو میزنی؟ 4 نفر ریختن سر یه نفر مشتری، اون وقت منم میخوای بریزن سر اون مشتری؟ آخه این دور از انصاف و مروت، باید یه کار خداپسندی نکرد. نه بگن یه کار خداپسندونه. بیا برو این زنجا نالوتی. آقا بابا حال ندارم. معرفت کارسونا رو میزنم. خسونم عوضی ببرم رئیس تنبیه کنم. باشه این غلطه نکنم بکنم. خب دوباره آدمای منو زدی آره؟ چرا؟ واسه اینکه دیدم مردمو میزنند، واسه اینکه این کار با هیچ حسابی جور در نمیاد. پولشونو که ازشون میگیرن هیچی، دست آخر کتکشون هم میزنند. نه تحملش پوست کرگدن میخواد. دل ما به این کارا رضایت نمیده. خیلی خب تو با زبون خوش حرف حالید نمیشه. اینو میخوای بگی؟ حرفی نداریم. ظاهرا رفیق من زبون مشتلگدو خوب میفهمه. یالا بچه دست به کار شیم. بیا تو یالا زود باشیم. یالا بزنینش محکم بزنین. یالا تو خودت خسته نکن بچه حسابشو میرسن. یالا کمتر کجا نمیشه. یالا زود باش. خطر نکن بزن خدا یالا بده اومد بلند شو سنونش. یالا بزن. نوبه تمام میشه. یا علی بیدینی انگار دیگه فهمیده چیکار باس بکنه چیکار نباس بکنه ها؟ فهمیدم. ببین آقا، این لباسایی که برای من گرفتی مال خودت. وجود ما تو همین آشغالایی که تو ده تنمون میکنیم بیشتر مال خودمونه. تو با این کت شلوارایی که معلوم نیست پولش از کجا پیدا شده. حالا خدا کنه این نگه داره، حالا جا نداره یه وقت خوره. بله من سلام علیک. خیابون فرزاد مره. مدام که ای داداش این جوان هست برو بالا صندلی خالی هست بشین. طبقه بالا همونجا بره. معلومه تازه عدی اومدی نه؟ آره بابا تازه اومدم. لابد اومدی دنبال کار میگردی. آره دنبال کار میگردم. اتفاقا من یه کار خوب سراغ دارم. خدا عمرت بده. کجا؟ صبر کن ماشین واسه آدرسشو بهت میدم. سلامت بشی. یا کن داداش تو اون خونه در آبیه دنبال کارگر میگردن. برو اونجا بگو من اومدم کار بکنم. خدا عمرت بده. خدا عمرت بده. عجب آلویه. یه بالا. الهی با امید تو
مگه نمیشنفی؟ رحمت کیه؟ حالا دیگه رحمت کیه؟ رحمت دیگه. چی کار داری؟ چی میخوای؟ گدایی؟ گدا پدرت بی پدر. بر شیطون حرمزاده لعنت. اصلا تو کدوم سولاخی هستی که تو منو میبینی من تو رو نمیبینم؟ سلام آقا. سلام، چی میخوای پسر جان؟ والله آقا جان سوار اتوبوس بودم، چند تا جوان فهمیدم بیکارم، در این خونه رو نشون دادن، گفتن اینجا میتونم کار پیدا بکنم. به همین سادگی پسرم سر به سرت گذاشتن که از اتوبوس بیادت کنم. لا اله الا الله. آخه چرا؟ برای چی؟ من که به اونا بدی نکرده بودم. این چراها و برای چیها جواب درستی ندارن. دنیا پر از رسالت و بیرحمی. بیا تو جانم، بیا تو. من به آدمایی که از دست اینجور پس فطرت ها رنج میکشن و مورد تمسخر قرار میگیرن یک نوع احساس برادری میکنم. بفرما تو جانم. خب کاروبار چی بلدی؟ در باغ باز کن، میخوام برم بیرون. ژیلا خانم اجازه بفرمایید منم در خدمتتون بیام. کجا میخوای بری؟ والله کجا میخوای بری؟ والله ای خانم جان کجا رو دارم برم؟ شما ماشاءالله به این خوبی مثل بره میمونین. این شهرم مثل یه جنگل پر از گرگای گشنه‌ایه. نه ترس آقا رحمت، اگه این شهر پر از گرگ گرسنه است منم برای خودم یه ماده پلنگم. تو دلت واسه من شور نزنه، برو در باز کن. انشالله که میبخشین، معذرت میخوام. عشق من، کبوتر من، ماه من. یعنی چه؟ مثل اینکه همون فکل گشنه بود که تو کافه دیدمش. آره خودشه. این پسره رقاص با این دختر معصوم بیچاره چی کار داره؟ حکایت عجیبی، حتما داره گولش میزنه. من که سر در نمیارم. خدایا سابقه نداشت تا این وقت شب بیرون بمونه. دلم داره شور میزنه. اومدی؟ چیه؟ چرا ناراحتی؟ ژیلا رفته برنگشته، برای اون دل واپسم. کجا رفته؟ نمیدونم، فقط گفت میرم پیش دوستان. منم گفتم برو، اما سابقه نداشت تا این موقع شب بیرون بمونه. یعنی چه؟ آخه کجا ممکنه رفته باشه؟ نمیفهمم. از قضا بنده خدمت خانم کوچیک عرض کردم اجازه بدین منم در خدمت بیام، شهر شلوغه. اما خانم کوچیک به من خندیدن. پس چی کار کنه؟ من دخترمو میخوام. آه عزیزم، یه خود طاقت داشته باش، بذار ببینم چیکار باید کرد. انگار چاره ای نیست، باید به پلیس اطلاع داد. خدایا چی کار کنم؟ آخه مرد بلند شو یه فکری بکن. خیلی خوب، بذار اول به کلانتری تلفن کنم. فردا ببین چی؟ الو. گوش کنید آقا، یکی از رفقای من میخواد با دختر شما ژیلا عروسی کنه، ولی چه دامادی. گوشتون با منه یا نه؟ بله. الو. چی؟ حساب کنم یه آدمی میشه که تو هر کلانتری 1000 تا پرونده داره. خدا. گوش کنین آقا. چی میگه آخه؟ بذار صبر کن. ولی راستش من دلم نمیخواد این عروسی سر بگیره، چون از یارو چندون دل خوشی ندارم. خوشتون اومد نه؟ نه خیالتون راحت باشه، ولی طرف شدن با داماد کار حضرت فیله. صبح بهتون تلفن میکنم، فهمیدی؟ الو. بگو ببینم کی بود؟ آخه حرف بزن. قطع شد. از ژیلا خبر داشت. ژیلا میخواد با یه نره خرلات عروسی کنه. چی میگی؟ چه مصیبت؟ عزیزم آروم باش، ساکت باش، چیزی نیست. بالاخره یه طوری میشه. بشین. آی خدایا. صبح بخیر، از ژیلا خانم خبری نشد؟ چرا؟ متاسفانه جاییه که بهش دسترسی نداریم. دسترسی نداریم؟ حتما کار اون ناکساست.
چی داره میگی رحمت؟ اونا کیان؟ اونا کیان؟ جهانگیر رو دار و دسته‌اش آخه موقعی رفتن خانم کوچیک من یکی از اون نامردا رو دیدم که باهاش رفت. جهانگیر رو دار و دستش کیان؟ تو اونا رو میشناسی؟ بله من پیش اون نامردا مدتی کار کردم. همه سوراخ سنبه هاشونو بلدم. من میرم و به شما قول میدم که با ژیلا خانم برگردم اینجا. صبر کن. بیا این پولو بگیر شاید به دردت بخوره. خیلی خوب. من الان برمیگردم. خدایا خودت رحم. آروم باش عزیز. تاکسی این خونه رو خوب یاد بگیر تا بعد بهت بگم. حالا بریم زمانش اینجا نیستن صبح برده ها. ببینه برو بریم. نگه کن. آخه اینجا نیستن در قلفه. یه خیلی زودتر جنه. برو آی راننده برو تاویسی. حتما اینجاست دیگه. نگاه کن این خونه رو خوب نگاه کن. من تو این خونه یک کار واجب دارم. اگه من رفتم تو این خونه تا نیم ساعت دیگه برنگشتم تو برو همون جایی که من سوار کردی خبر بده با مأمور دولت و پلیس زود بیان اینجا. یالا معطل نکن. برو ببینم. کیه؟ صبر کن اومدم. صبر کن. کسی نیست که بر مردم آزار لعنت. چرا؟ یه نفر این بالایه. با من صبر کن الان حالی بکنم. کجا در بری؟ 20 صبح مونده. میکشمت. بچه حسن رو کشتن بادنی کنار مردن یا خیالتون رسیده. شما بچه روغن نباتی هستید. من بچه روغن حیوانی هم. این مرز بارونو نوچ یارفت غلط کردم. دیر گفتی بنده خدا دیر گفتی. بچه تا شد چرا انقدر دیر کرد؟ بنا بود زود برگرده. پس رئیس کجا مونده؟ همش 5 دقیقه به وقت مونده. فکر کن بابا وقتی فهمید دختری زن چه توپی شده تو نمیری رو کلش خیارشور سبز میشه. دیگه خیر باشه. گمشی یا ژیلا خانم نزدی فرار کنه. خدا ژیلا خانم فرار کن. بس ببینید این چه خواشه یار تر بزنه به زمین. شو بیورزه زن رسیدن نامردم خدا. حالا چطوره؟ اول بابا چطوره؟ اومدم. برای چرا بیدم آمدی با رحمت رحمت با خدا دور بش دادن. بیا فرار کنیم. بیا فرار کن ژیلا خانم. از این طرف فرار کن.
بیا چه شده خوش سر من بیا یالا یک تا سازم بچه گندش هم مسئول جامون عوض کنیم دخترم سوارش کن بریم یالا زود باشید بیا بتا اسمیتتون نفر خونه رو معاصر کنید یالا دخترم همه جا بزن دخترم یالا بینجا نبیو مسکه رحمتی رحمت چی شده پسر؟ چی شده؟ با کارت زدنش خون آقایون کمک کنید یا آمبولانس خبر کنید باید برسونیمش بیمارستان رحمت جون بلند شو چه شده؟ دیر کرد اولالا چه خبری؟ این ازدهم برای چیزی واتیز ازدهم چی به سرم پدرتون ناراحت نباشید حالش خوب میشه برو کنار خفه شو حوصله ندارم الهی درد و بلات بجون حرف بزن آخه بگو ببینم چته مادرت بمیره چه؟ از دکتر کو حالا دیگه پیداش میشه اینقدر گریه نکن آخه یه فکری بکن مرد دخترم داره از دست میره این دکتر چرا نمیاد گریه نکن آخه یه فکری بکن مرد دخترم داره از دست میره این دکتر چرا نمیاد تلفن کردم الان میاد اینقدر بیتابی نکن خدا بزرگه ببینم حالش چطوره خدای خودت رحم کن این گریپ ژاپنی باید دیگه. باشه ها من اینطور تشخیصی دیر کرد دکتر ارباب آقای دکتر تشریف دکتر برو تو خود بوده بود دکتر آمد سلام آقای دکتر سلام آقا حالتون سلام عرض میکنم قربان بفرمایید آقای دکتر داماد ایشون آقای دکتر بالاست آقای دکتر خواهش میکنم اول خدا دوم شما ناراحت نباشید ای شفا با خدا گوشی آوردی نمیتونی یه دقیقه ساکت چی دخترم چشتو باز کن سلام آقای دکتر دستم به دامن دخترم داره از دست میره ناراحت نشو مادر فیروز جان آقای دکتر تشریف آوردن ببینم یه کمی تب داره خواهش میکنم همگیتون بیرون تشریف داشته باشید من الان معاینه میکنم جوابشو میدم تو خدا رازشه به من بگین دکتر مرضش خیلی خطرناکه من اینجا باشم آقای شما هم بفرمایید من معاینت کردم فیروز جان هیچ آرزویی نداری چشماتو باز کن شیطون اینجا کسی نیست که چشم دیدنشو نداشته باشی کار به جایی رسیده که چشم دیدن شب و روزم ندارم دکتر زندگی چیز مسخره شده از زندگی متنفرم قرار نبود گریه کنی اگه ناراحتی روحی داری به من بگو قول میدم کمکت بکنم دکتر من یه نفر رو دوست دارم که پدرم اونو از من جدا کرد ناراحت نباش مادر خاکی به سرم بریزم دکتر چشه آقای دکتر تو رو خدا بگید من حالش چطوره والا تا اونجایی که تونستم اینجا معاینش کردم ولی چیزی دستگیرم نشد وسایل مخصوصی لازم داره که نمیشه اینجا فراهم کرد حتما باید اونو به بیمارستان برسونید بیمارستان؟ بله بیمارستان وسایلشو آماده کنید تا فردا صبح بیام ببرمش حالش خوب میشه آقای دکتر بله حتما خوب میشه خب فعلا خدا امید خدا دکتر ازش مواظبت کنید خدا فیروزه جان من حتما برمیگردم پیش تو بهت قول دادم قول من قول مرده قول نامرد نی خونه ای که گفتی
برات میخرم. تفلک داره هزیون میگه. خونه که چیزی نی، چقدرم که بشه کار میکنم، عرق میریزم، خونه رو برات میخرم. فیروزه جان، من بهت قول دادم برمیگردم پیش تو، خونه رو برات میخرم. من تو قیافش خیلی درد و رنج میبینم. مثل اینکه تبش خیلی زیاده بابا. ببخشید خانم، کی به هوش میاد؟ این بیهوشی خطرناک نیست آقا، کمی تب داری، با یه آمپول حالش بهتر میشه. بفرمایید. دکتر سلام، حال شما خوبه؟ سلام آقا، متشکرم. آقای دکتر، حال فیروزه چطوره؟ بهتر شد؟ متاسفانه حالش بدتر شده. برای اینکه وضع بدی پیش نیاد منتقلش کردم به یه محل دیگه. کجا فرستادیش دکتر؟ مرضش چیه؟ من میخوام هر چه زودتر اونو ببینم. والا من فعلا نمیتونم بگم مرضش چیه. شما فردا تشریف بیارید اینجا تا به اتفاق بریم ملاقاتش. باشه، خیلی متشکرم. بفرمایید بفرمایید. عجله کنید. مستر دکتر، کجا بریم؟ بفرمایید. دکتر، اینجا کجا؟ فیروزه اینجاست، بفرمایید تو. وای دختر منو آوردین اینجا. فیروزه اینجا. بفرمایید، نترسید. نترسید خانم. اینجا کجاست؟ پلیز. دختر، خواهش میکنم قرارمون این شد که جلوتر نیایید. فیروز جان، منم دکتر. حالت خوبه دخترم؟ پاشو، اومدن عیادتت. دخترم ببین کی اومده. بابات، مامانت، هوشنگ خان. دکتر تو منو نصف عمر کردی. این چه بساطیه؟ آخه چرا نمیگی فیروزه چشه؟ عجله نکنید، همه چیزو میفهمید. من باید بدونم، باید هر چیزی زودتر بدونم دخترم چه مرضی گرفته. بسیار خوب، حالا که اینقدر عجله دارید بهتون میگم. جزام. جزام؟ وای خدا جونم، اون شب که تب کرده بود من هیچ دست مالیدم رو بیشونیش، حتما من جزام گرفتم. دکتر همش تقصیر توه، چرا زودتر نگفتی اون جزامیه که من نیام اینجا؟ پس اگه من چی میشه؟ خدا حافظ جزامی من، خدا حافظ جزام خدا حافظ، گودبای. آروم جزام بیای کمک، جزام گرفتم. مردم جزام. اینم عشق پدر، نسخه خوشبختی که واسه من تجویز میکردی. یادت هست که میگفت من بدون فیروزه نمیتونم زندگی کنم، پس چرا فرار کرد؟ خدا رو شکر رحمت، مثل این که حالت بهتر شده. ما امیدواریم تو هر چه زودتر بیای خونه تا ما بتونیم این محبت تو رو جبران کنیم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خب خانم، مثل این که حالش بد نیست. کی مرخص میشه؟ الحمدلله که خطر به کلی رفته. فکر میکنم فردا دکتر مرخصش کنه. شما نگران نباشین، بفرمایید منزل. خیلی متشکرم خانم. متشکرم. باشه، بهش بگو چه فرقی میکنه. آقا رحمت اومده. بگو بیاد، یه صندلی هم بیار پسر. سلام رحمت. سلام پسرم. سلام از ماست. بیا شیلا بیا. خیلی ممنون. خیلی خوشحالم که خوب شدی. سلامت بشین. بفرمایید. بشین بفرمایید. بشین. یا الله. رحمت، من و افراد خانوادم همه از صمیم قلب ممنون تو هستیم. تو جان دخترم و آبروی منو به قیمت به خطر انداختن زندگیت خریدی. ارباب جون، این چه فرمایشیه؟ انسان اگه به انسان کمک نکنه مفت زنده‌ایه. رحمت، تو وقتی تو بیمارستان بیهوش بودی یا حرف میزدی من همه چیزو فهمیدم که اون دخترک از تو یه خونه میخواد و من تهیه کردم. من اگه خدمتی برای شما انجام دادم برای این نبود که مزدی در مقابلش از شما بسونم. شما با این کار دل من شکست. وای رحمت، این حرفو نزن. اگر این هدیه رو از ما قبول نکنید دل همه ما رو جانم. آره
آره رحمت، تو که جزء خانواده ما شدی حتما باید این هدیه رو قبول بکنی. حتما باید قبول کنی. خدایا خداوندا پناه میبرم به بزرگی. خب حالا بلند بریم. بیا پسرم بیا، انشالله برات مبارک باشه. خیلی ممنون ارباب جون، خیلی ممنون. اجازه خواهش میکنم. بگید پسرم، اینم قوالت. برو پیش نامزده. ای پسر، آقا رحمت هر جا که درشون خواست میتونن برن. برو جان، برو. خدا عمرتون بده. خدا پشت پناه. خدا نگهدار. عرض کردم ناراحت نباشید، من سعی خودمو میکنم، امیدوارم موفق بشم. دکتر جون دستم به دامنه، یه کاری بکن فیروزه حالش خوب بشه. من سعی خودمو میکنم. این مرض یه دورانی داره که باید طی بشه، حتما حالش خوب بشه. قربان رحمت اومده، اجازه شرفیابی میخواد. چی؟ رحمت؟ بله. اون دیگه چی میخواد؟ نمیدونم. بگو بره گورش گم کنه. اینم وقت گیر آورده. بدبختی‌های خودمون بسمون نیست، حالا باید مزخرفات این احمقم گوش کنی. چرا واسه من نگاه میکنی؟ من نشنیدی چی گفتم؟ بگو بره جهنم شه. صبر کن ببینم غلام علی. این رحمت همون جوونیه که خواستگار فیروزه بوده؟ بله. بدبختی ما به اونجا کشته که این بی سر و پا به خودش اجازه میده برای دختر من بیاد خواستگاری. بگو بره گم شه. نه. حتما باید رحمت و فیروزه همدیگه رو ببینن. این ملاقات براشون لازمه. چی؟ رحمت فیروزه رو ببینه؟ بله. شماها برید به قسمت عقبی آمبولانس و منتظر من باشید. هر وقت من گفتم بیایید. غلام علی به رحمت بگو بیاد. بله کارش داره. بفرمایید. آخه دکتر گفتم اگه به سلامتی دخترتون علاقه‌مندید کاری به این کارا نداشته. چی کار بخوای بکنی دکتر؟ هر چی من میگم گوش کنید. برید عقب آمبولانس بشینید و منتظر من باشید. برید خانم. بسیار. بریم. بفرمایید. بسیار. بریم. بفرمایید. سلام علیکم. سلام آقا رحمت. ببینم منو میشناسی؟ نه خیر قربان، زیارتتون نکردم. من دکتر خانوادگی آقای گرمرودی هستم. آقای دکتر راسته که فیروزه خانم مریضه؟ متاسفانه بله رحمت، بله. آقای دکتر شما رو به خدایی که میپرستین قسم میدم بگین فیروزه در چه حاله، کجاست؟ تو از کجا فهمیدی فیروزه مریضه؟ الان شنفتم از غلام علی باغبون. اینجا واسه چی اومده بودی بابا جان؟ اومده بودم با آقا بگم که یه خونه آبرومند خریدم، اینم قباله خونه است. وسایل زندگی فراهم کردم. شما فقط بفرمایین فیروزه خانم کجاست؟ میخوام یه نظر اونو ببینم. خیلی خدا همه دردای اونو به من بده. میبرمت پیشش، ولی باید به من قول بدی بیتابی نکنی و طاقت دیدن اونو داشته باشی. بیا. دکتر اینجاست؟ من بهت گفتم مرضش خطرناکه. آخه چیه دکتر؟ چه مرضیه؟ طاقت داری بشنوی؟ بله. جزام گرفته. صبر کن، خونسردی تو حفظ کن پسر. ول کن دکتر. نرو. خداوندا خونم خراب نکن. پروردگارا فیروزه‌مو از تو میخوام. فیروزه! حالا متوجه شدیم؟ دکتر جون دستم به دامن، یه کاری بکن دخترم از دستم رفت. من که دیگه طاقت ندارم. ناراحت نباشین، خدا ارحم الراحمینه. برین تو، برین. کجاست؟ فیروزه جان، منم رحمت. ببین فیروزه، من به عهد خودم وفا کردم، خونه رو خریدم، وسایل زندگی رو فراهم کردم. اگه قرار باشه تو اینجا بمونی منم پهلوت میمونم تا هر دومو با هم از بین بریم. اگه تو این دنیا خوشبخت نشدی در اون دنیا با هم وصلت میکنی. بذار منم مثل تو بشم. زندگی بدون تو برای من جهنمه. چه میخواین دیگه فیروزه‌ای وجود نداره که شما دنبالش اومدین؟ برین بیرون. مگه نمیبینین که یه جزامی تو این اتاقه؟ بیاین این قباله‌ای که میخواستین برین دست از سر دخترتون بردارین. این گم بشین.
از اینجا بریم بیرون. من تا عمر دارم همینجا پیش فیروزم میمونم. بریم بیرون، ما رو تنها بذاری. آفرین بر تو رحمت، آفرین. شرف انسانی و قول مردونگی رو باید تو یاد گرفت. فداکاری و صداقت تو به همه ثابت شد. نگاه کن رحمت، فیروزه هیچ مرضی نداره، صحیح و سالم. خدا رو شکر دخترم، الحمدلله که بلند شد. فیروزه جان، مادر قربونت برم فیروزه جان. رحمت. خب دکتر، ما نفهمیدیم معنی کار چی بود؟ معذرت بخوام که چند روزی شما رو ناراحت کردم، ولی اگه این کارو نمی کردم دختر فیروزه از دست رفته بود. من تصمیم گرفتم که از رحمت یه امتحانی بکنم و مطمئن بودم که عشق اون واقعیه. این نقشه من بود که اگر رحمت از این امتحان رو سفید بیرون اومد، شما دست مخالفت با ازدواج اونا بردارید. حالا فهمیدید که عشق واقعی یعنی چی؟ خواهید دید که رحمت میتونه فیروزه رو برای همیشه خوشبختش بکنه. دکتر راست میگه، نگفتم رحمت پسر خوبیه. ای شیطون بلا، تو کی گفتی؟ پسرم، منو ببخش، من در حق تو ظلم کردم. من بزرگترین جنایات دنیا را داشتم مرتکب شدم. بیا ماچت کنم. بیا فیروزه جان. دکتر خودمونیم، تو هم خیلی واقعی. خب پس باید هر چه زودتر بساط عروسی رو راه بندازیم. اونه که بله. بیا ماچت کنم. فیروزه، رحمت، عمر من فیروزه، فیروزه جان، نفس من.